حس زنده بودن بهم میده، اینکه احساس کنم هنوز نمیدونم و هنوز فکر میکنم نمیدونم، یعنی مونده تا. آفرین. آره. به کورنر سونیا حداد خوش اومدی. حرف بر گفتن ندارم. سونیا حداد، فیلمساز، داستان نویس، مدیر خلاقیت. هر چقدر به تجربیاتم بتونم اضافه کنم میتونم مدیریت بهتری کنم اون فضا رو. امروز به استودیوی کوزی کورنر اومده تا با هم در مورد فیلماش صحبت کنیم، در مورد قصه هایی که داره تعریف میکنه. قاب آخرمو میذارم و شروع میکنم از اول، چیدمان رو طوری میچینم که برسم به این قاب. در مورد اینکه خلاقیت رو چطوری داره میبینه. برای همین من همیشه از آخر به اول میرسم، یعنی قابه که برام شکل میگیره میگم خب این قابه و من یک داستان یه خطی دارم که این شکلیه، حالا بیام ببینم قاب آخرمون چیه، یعنی این داستان قراره چه شکلی تموم بشه. چطوری پرورشش داده. بیننده خوبیم، یعنی نگاه میکنم، ثبت میکنم تصاویر رو. اگر این موضوعات براتون جذابه دعوتتون میکنم با من و سونیا حداد همراه باشید. قبل از شروع گفتگو پیشنهاد میکنم یه نگاهی به کپشن بندازی و تمام پلتفرمامون هم دنبال کنی، اینطوری با هم در ارتباط میمونیم. یه جایی به بعد توی کارنامه فیلمسازیت من دارم میبینم دست میذاری روی یه سری موضوعاتی که فارغ از فرهنگ، ملیت، موقعیت جغرافیایی همه آدما میتونن بفهمن و این یه جورایی به نظر من تبدیل شده به فرمول موفقیت سونیا توی جشنواره‌های غیر ایرانی. نمیدونم، شاید جذابیت خلق یه سری موقعیت چالش برانگیز که بر خودم خیلی جذابه، شاید این عاملیه که خیلی فضای داستان‌ها و حالا فیلم‌های منو خیلی جهان شمول میکنه، یعنی اون فضای چالش برانگیز انسانی و اون فضای تنسی که همه انسان‌ها میتونن باش روبرو بشن. حالا فرقی هم نمیکنه. چرا این مسئله اصلا دغدغه تو باید بشه؟ از اونجایی که یادم میاد، از اون سنی که حتی تصاویر یادم میاد، برای خودم یه سری خلق موقعیت که یعنی خلق موقعیت مهم بوده که بتونم توش ریاکشن آدم‌ها رو ببینم. یعنی حتی بازی‌هایی که می‌کردم بچه بودم، اذیتایی که می‌کردم، دوست داشتم ببینم. خیلی باحال. آره، دوست داشتم ببینم ریاکشن مثلا، یعنی عمدن میرفتی یه کاری انجام میدادی که ببینی مامانم ریاکشنش چیه، یا مثلا توی بازی که انجام میدادم با بچه‌ها می‌خواستم ببینم که مثلا این کارو انجام بدم، ببینم که ریاکشن آدم‌ها چیه، چه ریاکشنی نشون میدن، چه رفتاری نشون میدن به اون حالا اتفاق. این خیلی کارهای عجیب غریب انجام میدادی یا چه جوری؟ خیلی عجیب غریب. نه مثلا حالا خیلی برگردیم به گذشته که مثلا اینطوری بودم میرفتم، اون موقع ها چیز بود، مود بود که کلمن آب میکردن میذاشتن روی چیزی، مثلا از یادم هی میرفتم این شیر کلمن رو باز میکردم که این آب بره، مثلا مامانم بیاد ببینم که مثلا چقدر عصبانی میشه، چیکار میکنه، کارای ریز اینطوری. یا مثلا حالا تو بازی یه موقعیت‌های خلق می‌کردم و مثلا از آدما می‌خواستم و بچه‌ها می‌خواستم که مثلا نقش فلانو بازی کنن، اینجوری کنن، اونجوری کنن. هی اون فضای، در چه سن و سالی صحبت می‌کنی؟ مثلا اون شیر کلمن باز کردن، فکر می‌کنم تصویرایی که حالا یادمه و تو اون خونه‌ای که بودیم 4-5 سالم بود. آره، یا مثلا یه سری چیزا رو خودم پیاده می‌کردم ببینم که واکنش مثلا بدنم چیه، یا مثلا نمیدونم حالا چیزایی که خودم یادم میاد یه زم اذیت کننده بودا برای اطرافیان، ولی خب متوجه نمیشدن که من چی تو ذهنمه. مثلا یه بار یه بسته آبرنگ داشتم، یه جعبه آبرنگ داشتم، همشو خورد کردم توی لیوان آب هم زدم و خوردم و می‌خواستم ببینم چه اتفاقی میفته. بعد یه کارای این مدلی هی دنبال چیز بودم ببینم که چی میشه، اگه این شه چی میشه. مثلا یه واکنش عجیبی بود. آره. بعد یعنی یه جورایی حالا
تو قصد آزار داری نداشتم. هنوز این ویژگی رو تو خودت؟ نه ولی خب تبدیل به یه چیز دیگه ای شده، یعنی احساس میکنم خب به مرور زمان. چون یه سوال کلیدیه، اگه فلان اتفاق بیفته چی میشه؟ اگه فلان آدم توی این موقعیت قرار بگیره چه واکنشی نشون میده؟ خب این اومده توی نوشتار من الان. مثلا یه سنی من شروع کردم نوشتن خیلی زیاد، مثلا دوره دبستان که دستم رفت حالا به نوشتن و تونستم حالا یکم مثلا از سوم چهارم دبستان که یه ذره روونتر بنویسم، دیگه اومد تو داستان پردازی. اینو آوردمش، انگاری تبدیل شد به یه چیز دیگه توی فرم دیگه. ولی این کرمه رو دارم کلن هنوز با خودم. آره. طالب این فکر کردی که چه چیزی ریشه این سوالها از کودکی تا الان میتونسته باشه؟ نه هیچ وقت ریشه یابی نکردم، ولی چون خیلی برا من جذاب و فوق‌العاده است که یه آدمی توی 4-5 سالگی این علامت سوال تو ذهنش شکل بگیره، اگر فلان پس فلان ممکنه بشه، و بعد بره سمت این که تستش کنه ببینه آیا این چیزی که تو ذهنش هست واقعا هم اتفاق میفته یا نه. آره من همیشه خیلی به رفتار آدم ها دقت میکنم، این از بچگی تو من بوده. به واکنش آدم ها دقت میکنم، حتی فیزیکلی، یعنی مثلا نگاه میکنم ببینم که مثلا وقتی عصبانیه مثلا حالت چشمش چجوری میشه، یا مثلا توی خوشحالی چجوری ریاکشن نشون میده. نمیدونم مثلا اینا برای من چرا انقدر جالبه، ولی هی ثبت تصویر و ثبت واکنش میکنم. برای همینم برام جذاب بوده. یعنی مثلا یه انگاری دوست دارم مثل موقعیت بچینم ببینم که مثلا این آدمه یا این کرکتره ریاکشنش نسبت به این اتفاق چیه، یا آدم ها نسبت به اتفاقی چه واکنشی نشون میدن. برای همین توی کارامم چیز مشترکی که خودم دیدم یک اتفاق واحده که داستان حول اون میچرخه و حالا آدم‌های مختلف درگیر اون میشن با واکنش‌ها. آره واکنش‌های مختلف. اینش برام خیلی جذابه. دوران مدرسه هم این ویژگی رو داشتی؟ آره زیاد، ولی میگم بیشتر اومد تو فرم فیکشن و نوشتن. آره. کی وصل شد به جایی که این ایده تو سرت شکل بگیره که شاید بشه رفت سمت فیلمسازی؟ اصلا برخورد اولت با سینما رو یادت میاد؟ به فیلمسازی هیچ وقت فکر نمی کردم. یعنی اصلا از این آدما نیستم بگم که وای من از بچگی عاشق فیلم و اینا. نه، من از بچگی عاشق کتاب بودم و خوندن زیاد. بعد عاشق اصلا جمع کردن و کالکت کردن کتاب و مجله و اینا بودم و نوشتن. و خب از دوران راهنمایی هم هی می نوشتم و می فرستادم برای این مجله اون مجله و اینا. یعنی دغدغه‌ام بیشتر نوشتن بود. دانشگاه هم من به این دلیل رفتم تئاتر خوندم چون ادبیات نمایشی داشت و اصلا گولم این بود که برم تئاتر بخونم و ادبیات نمایشی بخونم و خوندم و که بیشتر بخونم که بیشتر بنویسم. چون اون موقع نمیدونم، حالا در حد اون موقع که یادم سرچ کردم و اینا اصلا کریتیو رایتینگ فکر کنم نداشتیم تو دانشگاه. مگه الان داری؟ نمیدونم، شاید داشته باشیم. فکر نکنم اصلا داشته باشیم. آره برای همین گفتم که خب کدومو بخونم که مثلا یه فضای نوشتن داشته باشه. دیدم این و این که خب اونجا خیلی چون ادبیات نمایشی بود درگیر تئاتر شدم و کلا فضای دراما و اینجور چیزا. بعد و از یه جایی توی دوران دانشگاه بود. خب همیشه فیلم میدیدم، درگیرش بودم، ولی دغدغه‌ام نبود. دغدغه‌ام بیشتر نوشتنه بود و داستان پردازی، خلق داستان. و یه جایی دیدم که مثلا شروع کردم هی بر خودم با دوربین خودم هی تصویر جمع کردن و کنار هم گذاشتن و هی ویدیو آرت تور. و یه جایی دیدم که دوست دارم این کارو، یعنی اصلا این فرمه خب خودم دارم مینویسم، دوست ندارم چیزایی که مینویسم و یک آدم دیگه‌ای
به تصویر بکشه و دوست دارم اون تکنیکر یاد بگیرم که خودم چیزایی که می‌نویسم به تصویر بکشم. این شد که بیشتر حالا درگیر فضای تصویر و سینما و اینا شدم که دیگه یعنی یه جایی داستانگویی بصری قلقلکت داد. آره. آیا اتفاق خاصی افتاد یا توی این مکاشفه و تجربه کردنه اون بازی‌ها و شیطنتایی که با دوربین خودت داشتی میکرد توی ثبت لحظه متوجه شدی یه چیزی فراتر از اون چیزیه که با قلم روی کاغذ داری پیاده میکنی؟ آره، تو همین مکاشفه بود و اینکه خیلی جذابش کرد برام و اینطوری بودم که این تکنیک رو من دوست دارم یاد بگیرم و اینکه احساس میکردم که دارم زمینه اون چیدمان تصویریه رو، فقط احتیاج دارم که اون تکنیک رو یاد بگیرم. برای همین خیلی جوریدم ببینم که تکنیک کجا میتونم برم تکنیک یاد بگیرم. بعد نتیجهش چی شد؟ رفتم امریکا سینما خوندم و خب اونجا هم خیلی پی این بودم که برم یه حالا اسکولی یا یه دانشگاهی که بیشتر حالا تئوری محور نباشه و تکنیک محور باشه و خب بر اون اساس هم حالا اون دانشگاه ما انتخاب کردم. بین 2 تا دانشگاهی که پذیرش گرفته بودم رفتم اون دانشگاهی که بیشتر فضای تکنیکال داشت تا حتی آرتیستیک و حالا فضای مثلا خیلی. اینور تمام کردی تئاتر رو رفتیم؟ تئاتر رو تمام کردم. کدوم دانشگاه بودی تو ایران؟ ایران هنرمعماری تهران مرکز. آره. بعد و امریکا هم رفتم دیگه یه چندین سالی. تفاوتش چی بود؟ سیستم آموزشی؟ خیلی زیاد. خیلی متفاوت. چقدر؟ تکنیک محور که هستم ولی خب تئوری هم بهش اد میشه، ولی حتی تئوری که اونجا خوندم کار کردم خب خیلی فضاش متفاوت بود با این ور. بروزتر بود و همون چیزی که خود گفتی کاربردی، یعنی چیزی که من متوجه شدم و یهو باش روبرو شدم این بود که خلاقیت، هوش، استعداد، اینا رو همه رو بذار کنار. تو برای نمود و برای نشون دادن اون چیزی که در تو هست احتیاج به تکنیک داری و چیزی غیر از این نیست. این چیزی بود که من اونجا یاد گرفتم. یعنی خب من توی مقطع MFA خوندم، یعنی Master of Fine Arts، حالا بگیم فوق لیسانس. اونجا یه سری بچه‌ها خب بچه‌های لیسانس بودن که اومده بودن و اصلا خودم مقایسه می‌کردم می‌دیدم والا از تکنیکال که من هیچی بلد نیستم. یعنی خودشون چی بود؟ اصلا اکسپرت شده بودن، حرفه. آره زیاد. و خب ما اینجا نه امکاناتشو داشتیم، حتی بچهای سینمایی که مثلا ایران سینما خونده بودن و اینا، اون امکاناتی که در اختیار اونها بود، اون آموزشایی که اونا میدیدن، هیچ کدوم به این شکل نبود، به اون شکل نبود. و اینکه آره و خیلی هم خوشحال و خرسند بودم از اینکه این دوره رو دارم میگذرونم. خیلی اینتنس بود ولی اون چیزایی که میخواستم رو گرفتم، یعنی اون چیزایی که میخواستم یاد بگیرم در راستای حالا هدفی که داشتم. چرا برگشت؟ خب راستش خیلی خوب داشت جلو میرفت و خورد به دوره‌ای که من احساس کردم اوضاع تو ایران داره دی امیدی که هممون بعضی وقت داریم. یادمه، میدونم در مورد چی داری گفتم که آره، گفتم الان خب اوضاع اوکی و خب هممون دوست داریم تو ایران زندگی کنیم و منم خب دوست داشتم اینجا کار کنم، اینجا فیلم بسازم. کلا همیشه خودم بر این اعتقادم که هر جایی بخوای میتونی انرژی بذاری و پیشرفت کنی به اندازه خودت. و حتی امریکا سخته، قبول دارم، اونم توی جامعه مثل امریکا که حالا اونجا مرد سالاری خوشو داره، اونجا هم خب اینداستری یا صنعت فیلم صنعت خیلی خشک و سخت و پررقابتیه، ولی نشد نداره هیچ کاری. خب منم داشتم اصلا راه همو جای دیگه باز کردم بعد دانشگاه. یعنی من رفتم توی فضای
اول با تدوین و اینا از دوره دانشگاه شروع کردم کار کردن خیلی حرفه‌ای. بعد یه دوره بعد فارغ التحصیلی حرفه‌ای کار تدوین کردم برای شبکه WGBH. یه سری برنامه تلویزیونی بود که مثلا ما 12-13 تا تدوینگر بودیم و سگمنت ادیتور بودیم که با هم کار میکردیم. و بعد اون وارد فضای پرودیوسینگ شدم. پرودیوسینگ صنعتی، یعنی تهیه کنندگی صنعتی که برنامه سازی میکردی دیگه. آره. و برای نمایشگاه فیلم و میدیای بوستون 1 سال خورده 2 سالی کار کردم. یعنی توی فیلد خودم داشتم خوب میرفتم جلو، ولی خب از نتورک خوبی هم میساختی. آره. ولی خب دوست داشتم ایران باشم راستش اون تایم. یعنی شاید الان ازم بپرسی بگم که نمیدونم. یکی از اونایی که فکر میکنم فهمیدی که باید چطوری قصت رو تعریف کنی، چطوری فارغ از موقعیت جغرافیایی و فرهنگ با آدم‌ها بتونی ارتباط برقرار کنی. متوجه شدی که پا رو میشه فراتر گذاشت و میشه سراغ یک سری موضوعاتی رفت که فارغ از مکان و فرهنگ آدم‌ها بتونن باهاش ارتباط برقرار کنن. و وقتی متوجه این شدی چه مهارت‌هایی داشتی که کمکت کرد متوجهش بشی و کمکت کرد که بتونی توی این رشد پیدا کنی؟ شاید دایره آدم‌هایی که همیشه باهاشون معاشرت کردم، یعنی از بچگی تا الان، همیشه یا فضاهایی که خودم رو توشون قرار دادم خیلی مختلف و چجوری بگم رنگارنگ بوده. یعنی دوست داشتم با آدم‌ها از هر قشری، از هر نوعی، از هر نگاهی معاشرت کنم که بتونم به اون فضایی که میخوام برسم. خیلی هم یعنی این معاشرت و نشست و برخاست کردن با گروه‌های مختلف، فرهنگ‌های مختلف، ملیت‌های مختلف باعث شد تو به یه چیزی فراتر برسی؟ آره، حالا نظر شخصیمه، یعنی نگاه هم یک نگاه دیگه ای کرد. تاثیر عمیق‌تر گذاشت. آره و چیکار کرد نگاه رو میگی یه تاثیر عمیق‌تر رو نگاه؟ خیلی همون چیزتر شد دیگه، یعنی خیلی فراگیرتر و جهان شمولتر شد. حالا اگه بخوایم توی چیز نگاه کنیم، تأثیری که توی فضا سازی‌های من داشته، من از یه دوره‌ای خیلی سعی کردم که فضاهام رو از فضاهای جامعه‌ای که توش دارم زندگی میکنم یه ذره فراتر ببرم، انسانی ترش کنم. اونو دارم میگم که شاید تأثیر معاشرت‌های من بوده، تأثیر این بوده که آدم‌ها برام محدود به زبان و ملیت و قشر و وضعیت زندگی نبودن. این شاید این علاقه‌ای که داشتم یعنی باعث شده که فضاهای کارام این شکلی بشه و بیشتر حالا نه فیلم‌ها، کلا تو همه چی. یعنی یه چیزی که تو خودم شناختی که حالا تو این سن از خودم دارم اینه که خودم رو هیچ وقت محدود به هیچ چیزی نمی کنم. حتی مثلا من همیشه میگم که آقا مثلا من نمیگم فیلم سازم، شاید من 5 سال دیگه فیلم ساز نباشم. اینقدر بر خودم فضا رو باز گذاشتم که شاید یه مسیر دیگه ای سر راه من قرار بگیره. چتر بالادر فیلم سازه چیه؟ بالا پایین نداره برام. نه میخوام بدونم زیر مجموعه چیزیه، یعنی یه چیزی. آره، خلاقیت برام یه چیزی. برای همین مثلا سایده جانبیشم میری. دقیقاً. برای همین سمت تبلیغات رفتی. شاید همه اینا برای کمک کردن به اون فضا فیلم سازیه باشه ها، واقعا. یعنی همیشه دوست داشتم که مثلا به عنوان یه فیلم ساز همه چی بدونم که بتونم بهتر اون گروه خودم رو لید کنم. این که من تدوین بدونم، این که من یه مدت به عنوان گفر کار کرده باشم، یه مدت به عنوان گید کار کردی. آره خب تو دوره دانشگاه مثلا اون 3-4 سال ما خیلی همه کار با هم می‌کردیم و خودم رفتم
خب یه دوره کوچیکی ما میگذروندیم که بتونیم تو ساوند استیج و اینا کار کنیم. بعد و اونجا دیدم که چرا این کار مثلا جذاب و اینا، بری کار با بالاور یاد بگیری و کار با فلان یاد بگیری و اینا. و یه مدت مثلا یک سال خورده تو ساوند استیج حالا مال پارامونت بود که مال دانشگاه بود، اونجا کار کردم و اینا. دوست داشتم بدونم اون کسی که داره حالا نور رو وصل میکنه چه فیزیو داره میگذرونه، اون کسی که داره حالا کاره مثلا الکتریکی رو میکنه، یا اون کسی که به عنوان دستیار کارگردان و دستیار دوربین وای میسه چی کار میکنه. همه اینها رو دوست داشتم تست کنم. یا مثلا حالا توی فضای پست پروداکشن رفتم مثلا این تجربه کردن جاهای مختلف، فعالیت پیرامونی فیلمسازی چی به تو اضافه کرد؟ بازی رو بهتر بلد شدی؟ تو نوشتن خیلی کمک میکنه. نوشتن و حالا کارگردانی کردن. یعنی تو یعنی دید اجرایی تر پیدا کردی. این که من وقتی دارم فیلم نامه می نویسم، من همیشه اون تدوین شده می نویسی. حتی اون جاهایی که یعنی مربوط به ساوند دیزاینر رو میارم توی فیلم نامم. شناسنامه شخصیتم می نویسی؟ چون یه جاهایی من احساس کردم با اینکه حالا برای خودم می نویسم ولی تو فیلم نامه نمیذارم. خب ولی من دارم میبینم، من متوجهش میشم. حالا نمیدونم شاید اون شناسنامه رو برای خودت مینویسی بعد تو گفتگوت با بازیگر در میون میذاری، ولی من یه بک استوریایی و متوجهش میشم که بازیگر داره. همه چیشم در اختیار بازیگر شاید نذارم، اون چیزهایی که نیازه رو بهش میگم، ولی خودم ذهنت پرورش میدی. آره، برای داستان پردازیه. آره. ببین صحبتت یه نکته جالبی گفتی الان در این لحظه، حالا ممکنه تا 5 سال دیگه من خودم رو فیلم ساز بدونم. من پرسیدم چت بالاییه چون یه نگرشی از تو صحبتات پیدا کرده بودم. الان که جلوتر اومدی میخوام بگم، چون محکمتر شد، واضحتر شد تصویره. من فکر میکنم دغدغه اصلی تو فیلم سازیه نی، دغدغه اصلی تو داستان تعریف کردن است. یعنی از یه جایی سویچ کردی رو فیلم سازیه، تو این داری این رو پرورش میدی که برگردی به اون چیزی که اول صحبتمون گفتی از بچگی توی من شکل گرفت و دوران دبستان توی من شکل گرفت. من دوست داشتم یه کنشی اتفاق بیفته توی یک موقعیت زمانی مکانی و بعد بیام قصه آدم‌ها رو، واکنش رو این آدم‌ها رو تعریف کنم. یک زمانی دوست داشتی فقط تماشاچی باشی، یک جایی به بعد شروع کردی تعریف کردنش. آره این میتونه تو مدیوم‌های مختلف باشه، ولی مدیومی که خب منم ارضا کنه دیگه، لازم فضایی که میخوام خلق شه. چیه این داستان برای تو نمیدونم داره؟ نمیدونم فقط چون من خودم آدم قصه گویی، اما یعنی از خلقش حس خوبی بهم دست میده. حس خالق بودن تو قصه رو دوست داری. میخوام ببینم توی تجربه زیستت چه چیزایی رو پیدا کردی، چه چیزایی رو بهش رسیدی که تو رو داستانگوی بهتری کرده. شاید خوندن زیاد. آها. من خودم فکر می‌کنم خیلی تاثیر داشته. یکیش این میتونه باشه، یکی دیگهش نمیدونم. مثلا بعضی وقتا میگم خودم به این قضیه اعتقاد ندارم که یه سری چیز ذاتیه یا مثلا یه استعداد نهفته‌ای در توئه که حالا، ولی بعضی وقتا میگم که شاید هم هست، شاید هم یه ژنی بوده، یه ژنتیک من بوده این چیزی که هست. ولی اگر بخوایم راجع به یه مسئله اکتسابی صحبت کنیم، شاید اون خوندنه و تحلیل کردنه، دیدن زیاد، دیت پیرامون. آره کلن یعنی یه تماشاچی. اون تماشاچی اولیه هنوز هست. آره من تماشاچی خوبیم. شاید بعضی وقتا میگم شنونده خوبی نباشم، ولی بیننده خوبیم. یعنی نگاه میکنم همیشه و ثبت میکنم تصاویر رو. الان بیا اصلا حالت کیس استدیتور، یکی از داستانهایی که مثلا روش کار کردی، فیلمایی که ساختی، و بیا اصلا قصه شکلیشو بگو. الان برام جذاب شد اینکه یه فریم میرسی. مثلا پرونده رو
فریم بچهه که یه قابی هست که بذار چون بیننده ها و شنونده ها شاید مثل من خوششانس نبودن که فیلمت رو دیده باشن. اول یه پلات کوتاهی در موردش بگو، بعد حالا یه خطیش داستان راجع به یه کودکیه که لاله و توانایی صحبت کردن نداره و مدرسه اینو فرستاده برای این امتحان غربالگری که حالا یه تاییدیه بگیرن که شنواییش اوکی که بتونه بره مدرسه و اینا. یه همچین داستانی داره و توی اون غربالگری بچه شروع به صحبت کردن میکنه و حالا اتفاقات پیرامون اون اتفاق که موضوعی مطرح میکنه که چالش برانگیز میشه به اون کسی که داره ازش تست غربالگری میگیره، اون کارشناس. یه قابی بود که اصلا با اون قابه و داستان من ساخته شد که یه قاب نیشاتیه که یه بچه‌ایه که بین انگاری پای آدم‌ها از لابلای این پای آدم بزرگا داریم میبینیمش و داره اینا رو نگاه میکنه و گریه میکنه و اینا. این قاب توی ذهن من بود و هی این جایی باش مواجه شده بودی؟ یادم نمیاد الان، نه تصویرش یهو به ذهنم اومد از یه داستانی که شنیدم، همین داستان فیلم، حالا نه به این شکل، یه ذره حالا دراماتیک تر، که برای کسی اتفاق افتاده بود و یهو این تصویر این قاب اومد به ذهنم. چند وقت باهات همراه بود؟ فکر میکنم یک سالی بود. بعد بست پیدا کرد و این داستانم اومد چسبید بهش و کلن شکل گرفتیم فضا. آره. از فراینده یه ذره بیشتر بهمون میگی؟ چون من میخوام یاد بگیرم ازت. فرآیند نوشتنه یا کلا اصلا فرآیند این که داستانت رو پرورش دادی تو ذهنت، یه فریم چجوری تبدیل شده؟ فیلم الان تقریبا 20 دقیقه است. بله. خب تبدیل شده به 1200 ثانیه، 1200 ضرب در 24 دیگه، خودتون ببینید چند فریم دیگه. از یه فریم رسیدی به چند 10,000 فریم. چیدمانه. یه چیزی که همیشه توی داستان بر من مهمه، حتی فیلم هایی که میبینم یا حتی کتاب هایی که میخونم، بر من آخرش خیلی جذاب تره. یعنی آخرین فریم از کاری که میبینم یا آخرین فصل، آخرین صفحات از یه کتابی که میخونم برام خیلی باید جذاب باشه و من همیشه فکر میکنم اندینگ خیلی مهمتر از حتی اون نقطه کلایمکس ماجراست. برای همین من همیشه از آخر به اول میرسم. یعنی اون قابه که برام شکل میگیره میگم خب این قابه و من یک داستان یه خطی دارم که این شکلیه، حالا بیام ببینم قاب آخرمون چیه. یعنی این داستان قراره چه شکلی تموم بشه. نمیدونم، حالا این تکنیک ممکنه برای کارهای آینده من به کار نیاد، یعنی مثلا یک جور دیگه باشه. در مورد این کیس خاص صحبت می‌کنیم صرفا. ولی خب قاب آخرمو میذارم و شروع میکنم از اول، چیدمان رو طوری میچینم که برسم به این قاب. این شکلی بوده برای من و هی حالا اول شاید توی فضای گسترده‌ای باشه، مثلا شاید گشت ایده درست میکنی. آره، شاید فضای 40 دقیقه‌ای خلق شه که من هی شاخ و برگ بزنم و فضا رو مینیمال تر کنم که بگنجه تو قالب یک فیلم کوتاه، که بشه یک موقعیت دراماتیک چند صفحه‌ای که بگنجه توی 20 دقیقه فضا، که یک شروعی داشته باشه، نقطه اوجی داشته باشه و یک پایان. این چیه؟ این فقط صرفاً میشه خود موقعیت و اتفاقات و کنش‌ها و واکنش‌ها تا اینجا؟ برای عارف هنوز دیالوگو واردش نکردی؟ نه هست، همه چی، شامل همه چیه. آها. آره. یعنی وقتی که میشینی پاش از همه زوایا بهش نگاه میکنی. اینطوری نیستش که مثلا بیای خورد کنی نه، فقط تصویر نیست. الان میخوام فقط تصویر ببینم، الان فقط میخوام فضا سازی صدایی کنم. چون من خودم یکی از کارام این مدلیه، بسته به پروژه میام فقط تمرکزم رو روی یه نقطه میذارم،
فقط میام ویژوالی میبینمش، فقط فضا سازی صداه، فقط روی تدوین ترانزیشن ها که میخواد اتفاق بیفته. خب و کار طولانی‌تر و سخت‌تر و پرفشارتر میشه، ولی لذتی که من دارم میبرم توی فرایند چند پله بالاتره. درست. دوست داشتم واقعا بدونم تو هم این مدلی یا نه. کامل پس میذاری خودت رو توی موقعیت غرق میکنی. آره، یعنی همه چی کنار هم بیننده باز دوباره تماشاچی میشی. موقع خودم خلق کردن دوباره تماشاچی میشی. دقیقاً. کاملا هم تماشاچی هستی. یعنی هم داری تصویر رو میبینی، هم صدا رو میشنوی، هم گریه رو حس میکنی. آره، شاید این واقعا شخصیتی و کاراکتری هم باشه و یه جایی هم خوب نیست. یعنی مثلا من خودم وقتی یه کاری انجام میدم دائم دارم به این فکر میکنم که نظر فلانی چیه، یا مثلا ریاکشن آدما به این کاری که دارم انجام میدم چیه. یا یه کار کوچیکا مثلا این کارو میکنم مامانم ناراحت نشه، مثلا بابام اینطوری نشه اون، و این در روال عادی زندگی اصلا چیز خوبی نیست. نمیگم نباید اهمیت داشته باشه، ولی انقدرم وسواسگونه نباید برم جلو. اینو خودم میدونم و خیلی کنترلش میکنم. خودت رو جای اونا میذاری؟ آره، خیلی خودم رو جای آدم ها میذارم و این خیلی بر خودم آزاردهنده است. یه جاهایی مثلا که کنترلش کردم سالها پیش، مثلا حتی جای آدم ها میذاشتم و خودم قضاوت میکردم و اینطوری شدم که نه دیگه، این دیگه نه. ولی همین قضیه توی نوشتن کمکم کرد. آره. بعد مثلا جای آدمی خودم رو میذاشتم، مثلا جای مامانم که چی داره راجع به من فکر میکنه، و یه دفعه مثلا 32 تا سناریو در میومد ازش. میگم برای این فضای حالا نوشتار من، خلق من خیلی چیز جذابیه، ولی وقتی میاد توی زندگی شخصی خیلی چالش برانگیز و سخت میشه که شروع کردم روی این قضیه کار کردن که اینطوری نباشه واقعا. من فکر میکنم همین نکته‌ای که داری میگی، این که خودت رو جای بقیه میذاری و واقعا از دید اونا تجربه میکنی به حدی که مسئله برات شخصی میشه. حالا الان خوشبختانه داری کنترلش میکنی، ولی میدونی اگه رد بشه ممکنه تو دوچاره چه مسائلی بشی. آره اصلا OCD خیلی. آره من مثلا یه حالتهای خب وسواسی و اینا رو تو خودم میدیدم، ولی خب تونستم روش کار کنم دیگه. یعنی شخصیتایی که خلق کردی سعی میکنم که با اینکه داریم توی یه محدودیت خیلی خاص توی چند دقیقه، چند 10 دقیقه صحبت میکنی، ولی تو میتونی متوجه بشی که شخصیتن، تیپ نیستن. یعنی بعضی وقتا فکر میکنم توی این فضای همین کریتیو تبلیغات یا پوزیشن دیرکتینگ کردن توی فضای مثلا کریتیو دیرکتینگ و اینا، خیلی این جوابه. تو داری همه جوانب رو میسنجی وقتی داری روی پروژه کار میکنی. نمیدونم، یعنی بعضی وقتا من حتی احساس میکنم که شاید اگه من این مسیر رو ادامه نمیدادم، شاید نمیدونم مثلا اگر یه شغل دیگر رو انتخاب میکردم، مدیر یه جای مثلا یه شرکت دولتی میشدم یا پزشک میشدم، همین با من میومد و یه جای کمک هم میکرد. ولی الان روی قصه تعریف کردنت کامل داره کمکت میکنه. آره مثلا شاید به عنوان یه پزشک کمک میکرد که تمام جوانه رو بسنجم، دیاگنوز کنم، ببینم که ریشه مثلا این مریضی چیه. این احساس میکنم که چیز جالبیه حالا شخصا بر خودم. تو سرت مسائل چجوری کار میکنه؟ یعنی الان چون داشتی مثال میزدی، یعنی خودتو مثلا میذاری جای پزشک، بعد هی میگی که خب من دیگه الان پزشکم، الان دیگه سونیای کشاورز حداد نیستم که کار کریتیو داره انجام میده، و بعد از اون دریچه بهش نگاه میکنی، میای میگی که من یه پزشک مسئولیت پذیرم، یه دریچه جدید بهش نگاه میکنی، من یه پزشک خوابالوام، شیفت شبمه. تو سر چجوری دنیای این جهان شمول شدنه که یه مسئله رو از زوایای مختلف نگاه کردن چجوریه؟ خب این دیگه خلق کاراکتر دیگه. دقیقاً
تقریبا همین شکلیه. حالا شاید نمیدونم پزشکو گفتم چون دقیقاً آخه این کار جدیدی که دارم میکنم مثلا یه ذره مربوطه به این قضیه و اینا. آره این شکلیه. یعنی دوست دارم درگیر فضای اون کرکتری که دارم راجعش مینویسم بشم، یا اگر شناختی دارم شناختم گسترده تر کنم. یعنی میری تو فاز تحقیق میدانی و گپ و گفت؟ یه جاهای آره یعنی این کار کردم. بر کدوم کارت؟ برام کار جدیدی که دارم انجام میدم. آره مدت زمان طولانی میرفتم بیمارستان، توی اورژانس بیمارستان با دوستم که پزشک بود. آره یه ذرم چیز میرفتم دیگه نامحسوس، یعنی به عنوان انترن میرفتم اونجا. باز دوباره تماشاچی رفته. آره دیگه. آره چی داره بهت اضافه میکنه این تماشاچی؟ اینم برام خیلی جالبه. کلا تجربه موقعیت‌های مختلف خیلی حس لذت بهم میده. چیش لذت بخشه؟ خب دیدنه، این تجربه کردنه. حس میکنم که هی خودتو جای اون آدما میذاری لحظه‌ای که داری تماشا میکنی؟ پس میتونه این باشه اون قضیه‌ای که از اول هی من متمرکز میشم روش، این که تو مهارت قصه گفتن یاد گرفتی، قصه‌ای که بتونه ارتباط عمیق انسانی با مخاطب برقرار کنه. آره چون خودت رو دائم میذاری جای کسایی که داری میبینی. آره ولی به طبیعی ترین شکل ممکن. یعنی چی؟ یعنی چی کار میکنی؟ یعنی منظورم این نیست که مثلا عاشق فضاهای نچرالیستیه یا هایپر رالیستی، اما اتفاقا نه. اتفاقا یعنی ممکنه من یک اثری ببینم، یه ویدیو آرت ببینم یا یه کار اکسپریمنتال ببینم که به شدت برام جذاب باشه، یا یه کاری ببینم که یعنی اون فضای لینیر چیزو نداشته باشه، داستانیو نداشته باشه، ولی باش ارتباط بگیرم. به خاطر نمیدونم، شاید به خاطر دقیقاً اون فضا سازی است. فضا سازی برام خیلی مهمه توی حالا چه کارهایی که میبینم و دوستشون دارم و چه کارهایی که خودم انجام میدم بتونه ارتباط بگیره. تو بچگی داشتی اینو تجربه میکردی که یه فضا برای بقیه ایجاد میکردی که ببینی واکنش چی بوده تماشاشون کنی. با خودت همچین کاری میکنی؟ خودت تو موقعیت‌ها و فضاهای عجیب غریب قرار میدی که تجربه کنی ببینی خودت چی کار میکنی؟ دقیقا همین کار میکنم. یعنی مثلا شاید الان تو گفتی ناظری، مثلا که حالا من رفتم توی بیمارستان و اینا، ولی برای خودم اینطوریه که خودم تو موقعیت قرار میدم ببینم که چه حسی بهم دست میده، چه حالی میشم، چه اتفاقی میفته با ذهن و روانم که بدونم که چیه که بتونم انتقالش بدم، یا اون اتمسفر رو ببینم، یه سری المانای ریزی که توی فضا وجود داره. مثلا میگم من به خاطر این رفتم بیمارستان چون یه سکانس CPR دارم توی فیلمم که مثلا همیشه اینطوری بودم که وای خیلی فضاهای بیمارستانی که من توی فیلمایی که میبینم، مثلا فیلمای ایرانی ها اینا، خیلی برام ملموس نیست. کم این اون چیزی نیست که وقتی پاتو میذاری تو بیمارستان میبینی، این اون چیزی نیست که یه پزشک داره تجربهش میکنه وقتی داره ماساژ قلبی میده به یه آدمی که مرده مثلا. تا قبلش تجربهشو داشتی یا نه؟ یعنی مثلا تا قبل اینکه خودت آگاهانه انتخاب کنی بری بیمارستان که همچین صحنه‌ای رو ببینی؟ شاید گذر آدم دیده باشه، مثلا اتفاقی مثلا برای کار دیگه رفته باشی اورژانس بیمارستان و دیده باشی، ولی انقدر تو دلش ببینم فریمه تو ذهنت ثبت شده بوده الان یه جایی تو ذهن. دقیقاً اون فریم نبود نه، ولی داستانی که تو ذهنم بود کشوند به این ماجرا. حالا اینو به عنوان مثال دارم میگم، شایدم فردا استفادهش نکنم تو کاری که دارم. اون دیتیل اتفاقایی که توی حالا اون ER بیمارستان، امرجنسی روم بیمارستان شکل میگیره و اینا رو دوست داشتم نزدیک ببینم. فضای هارش بیمارستان
دولتی شلوغ 2:30 شب بعد کول بودن استف، آدمایی که اون تو اتاقن و دیتیل کارهایی که انجام میدن، خونسردیشون واقعا یه جایی اگر تو آدمی باشی به عنوان یه شغل دارم باش برخورد میکنن. آره خیلی فضای عجیبیه. و اینکه خب حالا برم ساعتها کنارشون باشم، باشون حرف بزنم، مثلا اینفورمیشن بپرسم، نمیدونم، دوست دارم. یعنی شایدم میگم توی کارم نباشه در مثلا حالا 1 سال 2 سال آینده. اینا تبدیل میشه به سری دانش، آگاهی نسبت به آدم ها تو موقعیت مختلف، یا یه چیزی فراتر از اینو داره به تو اضافه میکنه؟ شاید در مرحله اول همون، یعنی نسبت به شناختم. شناخت خودت از خودت چی؟ روی اونم تاثیر داره؟ 100%. حالا قصه‌ای که داری تعریف میکنی قصه زونیا یا قصه اون آدم هاست؟ یا قصه جفتشون؟ جفتش، یعنی میکسی از جفتشه. کارهای دیگه هم غیر از قصه گفتن انجام میدی که ارتباط مستقیم با خلاقیت داشته باشه؟ میخوام ببینم اون حس خالق بودنه داره به تو یه چیزی اضافه میکنه، یا اولویت اول اون حس دنیای جدید و تجربه کردن و از خودت خارج شدن و یکی دیگه شدن است؟ دومیه بیشتر برام. برای همین دوست دارم هی موقعیت مختلف رو تجربه کنم. آخرین باری که یه کاری رو برای اولین بار انجام دادی کی بود؟ از بیس حالا ممکنه یه کاری هم دائم داری تجربه میکنی، حالا یه مدل دیگه ای تجربهش کردی، یه بار اولی بوده توی مدل جدید تجربه کردنش. خیلی کارا کردم، ولی مثلا همین 2 سال و نیم 3 سال پیش که با کله وارد تبلیغات شدم. بیشتر بابا قبل پندمی بود. ریز بود، اون خیلی فریلنس تور بود، ولی اینکه خیلی حرفه‌ای واردش بشم و حالا کار کریتیو رایتینگ و بیام جلوتر، کار کریتیو دیرکتینگ که مثلا اینو از 2 سال نیم 3 سال پیش خیلی چیز. و چرا نرفتی نقاش بشی؟ چرا نرفتی مجسمه ساز بشی؟ عکاس بشی؟ اینا رو همه رو یه دور یه تستی کردم کلا در این سالها، ولی نمیدونم اون فضای بیزینسی که توی کامرشیال و تبلیغات وجود داره رو دوست دارم. فیلمه چون خودش زیر مجموعه اون قصه گویی است. آره، یا به مارکتینگ قصه هایی که تعریف میکنی. آره، نه آره، واقعا عملگرایی برام خیلی مهمه و دقیقاً لرنر بودنه، یعنی عاشق یاد گرفتنم. اون نمیدونم، حس زنده بودن بهم میده، اینکه احساس کنم هنوز نمیدونم و هنوز فکر میکنم نمیدونم، یعنی مونده تا. آفرین. آره، برای همین یه ذره دو دل بودم بیام و اینا، اینطوری بودم که من چیزی حرفی برای گفتن ندارم، چی بگم. حالا فکر میکنی حرفی برای گفتن نداری؟ نمیدونم. منی که اولین مخاطبت هستم تا اینجا که کیف کردم، فکر کنم قیافم معلومه. دارم قشنگ مکاشفه میکنم و لذت میبرم. آره، پیچیده است بر خودم هم دیگه، یعنی اینطوری هم که اگر این مدلی زندگی که تا الا ماشاءالله تو داری برای یاد گرفتن، یعنی در مورد این گپ زدیم که نمیای مهندسی کنی قصه هایی که تعریف میکنی رو و میذاری خودش تو رو پیش ببره. حالا یه جایی داری قصه خودت رو تعریف میکنی، یه جایی خودت رو میذاری جای اون شخصیتایی که خلق کردی، داری قصه اونا رو تعریف میکنی. مهندسی میکنم. چجوری مهندسی ولی میکنی؟ در وهله اول میگم داستان خودش رو شکل بده و یعنی معماری داستانت رو مهندسی میکنی؟ معماری و آره، فکر کنم مرحله آخره، بر اساس حالا دیگه اونجا بحث تکنیک میاد وسط. که اگر کدوم پلان یعنی استراکچر داستانو کامل. آره و چون اصلا اونجوری که اصلا چون اون خودش هم میگه اون میشه یه ایده جالبی که رها شده، بعد دیگه میام حالا بهش چیدمان میدم. یعنی مثلا خیلی چیز واحد گذروندی تو امریکا
چون میدونم توی ایران ما نداریم در مورد استراکچر داستان. آره توی بخش فیلمنامه نویسی که خیلی سفت و سخت و خیلی تکنیکال یاد گرفتم. یعنی حالا اون تکنیکی که یه چیز کلی به تو آموزش میدن و هر کی به شکل و به نوبه خودش میره اون چیدمانه رو بر اساس حالا چه استایلی میرفتن؟ درخت داستان تعریف میکردن. آره دیگه میومدن خود میکردن دقیقاً شروع داستان چه شکلی باید باشه، چه جوری باید به نقطه اوج برسی، چه جوری باید گره گشایی کنی. حالا یه چیز کلی بود دیگه. ولی حالا کاری که من خودم میکنم اینه که من همیشه میام داستانم و اصولاً این مدلی هم که اول نوشتاری بر خودم مینویسم، تایپ هم نمی کنم. با دست؟ آره با دست مینویسم، بعد میام داستانو دوباره مینویسم ولی این سری پلانش میکنم. موقع نوشتن چی کار میکنی؟ یعنی چی؟ یعنی تو ذهنت ترسیم میکنی؟ آره دیگه تصویر میکنم. بعد اون رو مینویسی؟ تصویر میکنم که بتونم تبدیل به پلانش کنم. من چون یه تکنیک دیگه استفاده میکنم، من بازی میکنم. نه من تصویر میکنم کامل. من چون دیالوگ برام مخاطب چی دارم میبینم. من چون دیالوگ خیلی برام مهمه شروع میکنم بلند، حتی ممکنه راه برم، حتی ممکنه ادای طرفو در بیارم، بلند شروع میکنم اونو بازی کردن که بعد میره اصلا تو دهن آدم نمیچرخه این جمله‌ای که به ذهن من رسیده. این تو نوشتار برای من ایجاد میشه. آره بعد میام رو ایندکس کارت مینویسم جدا بعد اینا رو یه چیدمانی میکنم، بعد شروع میکنی، بعد هی جابجاشون خیلی این جذابه. اصلا این فراینده خیلی جذابه. به کسی هم نشون میدی؟ یعنی خطای روایی مختلف رو که آره من دو تا آدم ثابت دارم، یکیشون که پای ثابته، یعنی کار که تموم میشه اون ورژن اولیه رو حتما باید برای آدم بفرستم. استاد فیلمنامه نویسیم بوده امریکا. آفرین. آره و یه جورای منتورم شده از یه جایی به بعد. همیشه اولین ورژن کارامو میفرستم که فوشامو اول بخورم بعد حالا دوباره یه بازبینی کنم. چند تا ظرف مینویسی؟ یعنی سر صحنه کدومو میبری؟ چندمی رو میبری؟ میبرم دیگه. خب چندمی رو مثلا بردی؟ نمیدونم آخه هر کار متفاوته. ممکنه یه کار 3 تا درفت داشته باشه. پرونده نمیدونم فکر کنم 2 تا درفت داشت، یعنی 2 بار کامل نشست. کامل نبود ولی خب یه سری تغییرات بود دیگه توی پایانش، توی یه سری از جاهای فیلم، توی شاخ و برگ زدنش. آره ببین خیلی کار باحال و جالب و درستی داری میکنی. اینکه وقتی یه تصویر تو ذهنت شکل میگیره میکشونیش میبریش یه نقطه پایان براش انتخاب میکنی و بعد حالا شروع میکنی قبلی ها رو براش چیدمان کردن. آره اتفاقی که بر مخاطب میفته میدین چیه؟ مخاطب همیشه فقط شروع و پایان رو یادش میمونه، وسط داستان رو همه جزئیاتش رو فراموش میکنه. چون ذهن مخاطب اینطوریه که اول رو میبینه، چون هوکینگ قلاب شدنه داره براش اتفاق میفته. اگر قلابش کنه یادش میمونه، اگر قلابش نکنه که رهاش میکنه اصلا ادامه نمیده. درست. و جمع‌بندی کل ماجرا هم تو اندینگه. خب اگه اندینگه هم باز اندینگی نباشه که بچسبه بهش تو ذهنش ثبت بشه، میره توی سطل زباله آرشیو میشه کل اون تجربه. با همه داستان‌ها این کارو میکنه. حالا هر داستان به هر مدیومی که تصورش رو کنی. رفتار مخاطب با کانتنت اینطوریه. آره. تو چند تا جشنواره هم به عنوان داور رفتی. من دوست دارم ببینم اون بخش چه چیزی به تو اضافه کرده. اون هیچ وقت چیز نبوده برام، خیلی فضای جدی نیست. یعنی دعوت شدم و دوست داشتم رفتم. صرفاً تو اون شاخه گسترش شبکه است یا یه تجربه زیسته‌ای هم که کمکت میکنه قصه گوی بهتری بشی؟ 100%. به اونم کمک میکنه؟ آره اون میزان، یعنی از یه زاویه دیگه داری به یه سری فیلم نگاه میکنی، یعنی نه تنها به عنوان فقط یه آدینس محض یا یه بیننده محض، بلکه اون قوه تحلیل خودت هم هیبر ران کنی، حالا تحلیل محتوایی، تحلیل تکنیکال. این هم خیلی برام جذابه که
دائم یعنی اون کمکت میکنه که اون موتور به عنوان تحلیلگر داور دیگه. آره دیگه. آره. که همون باز دوباره داره اونو قوی تر میکنه که از همون توی خلق آثار خودت داری کمک میگیری، خودت رو هی شاید کمک هم بازبینی بکنه. کنی. آره. ولی خب توی همین صنعت دیگه، برای همین حال جذابه این کارم انجام میدم. یعنی نگاه نقادانه تو رو قوی تر میکنه، ماهیچه نگاه نقادانت رو. نقادانه نه، ولی تحلیلگر. یعنی نمیدونم، من شاید اصلا نقاد خوبی نباشم. نه نقادانه که فقط دارم اون میگم موشه به کافی. عنوان مثلا نویسنده، یه نقد نویس نبینا. آره، یعنی تو موشه ذهن دو کافی تا بیشتر چهار تا میشه که ببینم از این دیدگاه ببینم چه شکلیه. نه شاید کمک کنه. هیچ وقت به اون دید ندیده بودم که دارم میرم اینجا که به کار خودم کمک کنه. رفتم تجربهش کنم دیگه، باحاله داوری کردنم. آره چرا که نه. اون پروسه برام خیلی جذاب تره. یعنی شاید تا یه جاهایی برام خیلی مهم بود، مثلا حالا فلان جشنواره و فلان جایزه، نمیگم مهم نیست، بری کلی هم حال میکنی، ولی این پروسه پیشرفته، چه ذهنی چه تکنیکی چه هرچی، برام خیلی جذاب تره. حالا ممکنه اصلا برای همین گفتم من نمیدونم واقعا 5 سال آینده چی میشه، تا اصلا نمیتونی پیش بینی کنی. مسیره رو دارم میرم، هر جا رسید حالا یه جای باحالی هم بود، یه جایزه خوبی هم توش بود، من اصلا شکر میکنم و خیلی خوشحال میشم، ولی این مسیره برام خیلی جذابه. همیشه مسیره برام جذابه. خط تسبیح عنوانهای مختلف، تجربیات مختلف برای تو چیه؟ هم نویسندگی، هم تهیه کنندگی، هم فیلمسازی، هم مدیر خلاقیت بودن تو صنعت تبلیغات، هم تدوینگر است. چی اینا رو به هم وصل کرده؟ اون شاید خالق بودنه. آره، اینکه هر چقدر به تجربیاتم بتونم اضافه کنم، میتونم مدیریت بهتری کنم اون فضا رو. میگم باز این میاد تو اون فضای کاراکتر خودم. مثلا وقتی من دارم توی فضای کاری با یک نفر یک صحبتی میکنم، من میبینم که توی اون پوزیشنی که داره به اندازه کافی اطلاعات نداره، پوزیشن حرفه‌ای کاری، من خودم حس خوبی بهم دست نمیده. برای همین اینطوری هم که نباید اون شکلی باشه، یعنی به طرز وسواس گونه‌ای دوست دارم که هی دائما خودم رو آپدیت کنم که همچین حسی آدم دیگه‌ای نداشته باشه. یعنی من وقتی به عنوان کارگردان ندونم که دوربین چه شکلی داره کار میکنه، خیلی دیالوگم متفاوت میشه با فیلم بردار و میدونم چقدر اون آدم الان هرس میخوره از این که من آدم مثلا چقدر باید زحمت بکشه که تازه بفهمه تو چی میخوای چی میگی، چون دیالوگ اتفاق میفته دیگه، زبان مشترک میتونی پیدا کنی. دقیقاً. یا من مثلا اگر خیلی خوب تدوین ندونم، حتی تو نوشتن زمین میخورم. اون حالا فیلمنامه‌ای که نوشتم و اون ترتیبی که داره، اون چیدمان تصاویر یا حتی صدا یا حتی همه چی، این میگم این محدود به فیلمسازی نیست. توی هر شغلی من احساس میکنم که هر آدمی توی هر پوزیشنی باید یه دانش فراگیری داشته باشه، یه دانش، یه ذهن وایز و بازی داشته باشه نسبت به کاری که داره انجام میده و دائم خودشو جای کارمنداش بذاره، دائم یعنی یه همزاد پنداری با همه عواملی که داره باشون کار میکنه باید داشته باشه. برای همین من هی دوست دارم این اختاپوسگونه هی نه به شکل حرفه‌ای، یعنی من به عنوان کارگردان واقعا نیاز نیست که من یه سینماتوگرافر مثلا حرفه‌ای باشم، نه، ولی باید بدونم
که چی به چیه. اصلا نیازی هم ندارم حالا مثلا حرفه‌ای همه چی داریم. ما مدیر فیلم برداری‌های خیلی معروف رو داشتیم که بعداً اومدن ساید. آره یا برعکس. آره ولی منظورم اینه که نه توی پوزیشن نگاه درستیه و یه وقتی تو هم هر شاخه‌ای رو نرفتی که. آره. رفتی چیزایی که به درد کار میخوره چیزی که میخواد. آره دقیقاً. همین دقیقاً. خب این رو برات سخت نکرده که خودت رو چطوری معرفی کنی، خودت رو چطوری ببینی، چه چیزی، چه لیبلی به خودت بچسبونی؟ یعنی دوچار مشکل نشدی؟ من خودم اینو دارم. نه شاید اسم خودم رو یه کلیتی یه کریتیو دیرکتور بذارم. من حتی مثلا نمیدونم خوشم نمیاد خودم آرتیست صدا کنم. دقیقاً من اینطوری هم که آقا من آرتیست نیستم، من یه آدم تکنیکالم. حالا اگر یک کارمم فضای آرتیستیک داشت و شما اسمشو آرت ورک گذاشتین دستتون درد نکنه. لطفتونه. آره لطفتونه. یعنی هیچ وقت این لیبل رو خودم نمیزنم که من فیلم سازم. منم صرفا برای اینکه مثلا زبان مشترک با بقیه بتونم پیدا کنم، بتونم یه جوری خودم رو معرفی کنم که بقیه بفهمن. الان 10-11 ساله عنوان شغلیم شده کریتیو دیرکتور. خب ولی حسی که به خودم دارم مثلا این مدل نیست. من همه اینا هستم، هیچ کدوم اینا هم نیستم. آره. من یه آچار فرانسه خلاقم. آره. و تو هم که حالا من میشناسی میدونی دیگه، من تو حوزه خودم، تو حوزه خلاقه همه کار کردم. تجربه صوتی، تصویری، ایونت، کمپین. چون همه اینا رو به هم مرتبط میبینم و جدا از هم نمیبینم دیگه. یه سایدی از منو داشته قلقلک میداده. چه سایدی؟ تمامش خلق کردنه بوده. و اون چیزیه که دارم میبینم برای تو هم چت بالایی قصه گفتن است. آره خلق کردنه. میگم میتونه تو هر مدیومی باشه. خیلی کیف داد. بریم سمت جمع‌بندی؟ بریم. سونیا از بچگی دنبال این بوده که خلق موقعیت کنه، کنشی رو ایجاد کنه که واکنش آدم‌ها رو ببینه. و صرفاً هم نمیخواسته واکنش رو ببینه. میخواسته وایس کنار واکنش رو ببینه و تحلیل کنه و گاهی اوقات خودش رو بذاره جای اون آدم‌های اطرافش. از 5-6 سالگی من اگه جای اینا بودم چی کار میکردم؟ اگه این کارو کنم مامانم چه واکنشی نشون میده؟ دوستام چی کار میکنه؟ بعد اومده جلوتر رفته، وارد دبستان شده، نوشتن یاد گرفته. حالا به جای اینکه بخواد عملی و فیزیکی این تجربه رو داشته باشه، تو ذهن خودش، تو خیال خودش شروع کرده قصه هایی رو تعریف کردن، موقعیت هایی رو خلق کردن که آدم های مختلف واکنش های مختلف درش داشتن. جلوتر رفته احساس کرده که دانشگاه میتونه تقویتش کنه، کمکش کنه که قصه گوی بهتری بشه. رفته سمت تئاتر که ادبیات نمایشی رو درک کنه. اونجا آشنا شده با جادوی تصویر. از چه بابت؟ قصه گویی در تصویر، قصه گویی تصویری، ویژوال استوری تلینگ. و مسیرش رو برده سمت این که بره سینما بخونه و فیلمساز بشه. فیلمسازی که یکی از کارهایی که داره انجام میده. تو این مسیر متوجه شده برای اینکه بتونه فیلمساز بهتری بشه، برای اینکه بتونه قصه گوی بهتری بشه، باید اشراف کاملتری رو توی موقعیتی که انتخاب کرده به دست بیاره. برای همین رفته تک تک خورده روایت ها و شغلای ممکنی که توی این فضا وجود داشته رو آگاهانه تجربه کرده تا وقتی که میخواد بیاد خلق کنه یک زبان مشترکی داشته باشه با تک تک عواملش تا بتونه مدیریت بهتری روی تیمش داشته باشه، کنترل بیشتری روی داستانش داشته باشه. و حالا رسیده به یه مهارت و ویژگی فوق‌العاده. و اون چیه؟
رسیده به این مهارت که وقتی میخواد قصه تعریف کنه، قصه‌ای که میخواد تعریف کنه یک قصه انسانی میشه که فارغ از جغرافیا، فرهنگ، ویژگی‌های خاص آدم‌ها، یک قصه انسانی میشه که هر جا آدم‌ها متوجهش میشن. و برای قصه تعریف کردنش اومده رجوع کرده به درونیات خودش. رجوع کرده ببینه چه تصویری، چه قابی تو ذهنش شکل گرفته، موندگار شده. حول اون تصویر داستان خودش رو شروع کرده پرورش دادن، تبدیلش کرده به خروجی. یک جا شده یک کمپین تبلیغاتی، یک جا شده یک فیلم تبلیغاتی، یک جا شده یک فیلم کوتاه، یک جا ممکنه شده باشه یه داستان کوتاه و رمان. چند تا نکته برای خلاق‌تر شدن خودش توی این مسیر داشته. یکی اشتیاق یاد گرفتنه بوده، یکی اشتیاق ارتباط انسانی برقرار کردنه بوده و والاتر و بالاتر و مهمتر از همشون دائم ناظر بودن، تماشاچی بودن. تماشاچی که داره دائم تحلیل میکنه، دائم خودش رو میذاره جای اون شخصیت ها، دائم با این سوال مواجه میشه با اون موقعیت که من اگر جای اون شخصیت بودم چه رفتاری میکردم، اگر این شخصیت با این موقعیت خاص، با این ویژگی خاص بودم حالا چی کار میکردم. چیزی مونده؟ نه عالی بود، مرسی. اگه این شکلی باشه که خیلی خوبه. من چیزی که تو گفتگومون شناختم، فهمیدم، یاد گرفتم و مرور کردم. چیزی دوست داری بهش اضافه کنی؟ نه خیلی جامع و کامل بود. حالا اگه تو سوالی داری بپرس. تنها سوال تکراری قاضی گورنر رو میپرسم. دوست داری این گفتگو رو به کی تقدیم کنی؟ به شخص، اشخاص، جمع، هرچی، مهم نی. گفتگو رو فکر میکنی به درد کی میخوره بهش تقدیم کنی؟ آها، به درد کی میخوره؟ نه، همون تقدیم کردن رو بگو، چون میخواستی به یکی تقدیم کنی اول اونو بگو. بابام. چرا؟ چون همیشه خیلی ساپورتم کرده توی هر مرحله‌ای، مخصوصاً کاری. بچه آخر بودی؟ من وسطم. نه. و اینکه اعتماد حتی بعضی وقتا بیش از حد به من توی پیشرفت من خیلی کمک کرده. اعتماد به نفست تو برده بالاتر؟ آره واقعا. یعنی بعضی وقتا خودم مثلا فکر میکنم، میگم اگر من مثلا یه مادر باشم یا مثلا خودم میذارم مثلا جای بابام در آینده اگه بچه‌ای داشته باشم و اینا، میگم اوه چقدر کار سختیه این میزان اعتماد به نفس دادن به بچه و هدایت کردن و مثلا به قول خودمون حال دادم بهش. ولی میگم شاید عامل پیشرفتم و یه جورایی رول مدلم تو کار پدرم بوده. چون آدمیه که همیشه میگه هیچ چیزی مرسی نباید سقف داشته باشه برات. یعنی یه ایدئالگرایی زیادی هم داره که اونم یه ذره خوب نیست، ولی همیشه میگه فراتر ببین. این حالت داده. آره. برای خودت، برای ایشون آرزوی سلامتی میکنم. خیلی لطف کردی. دمت گرم که تا آخر این گفتگو همراهمون بودی. همونطور که معلومه این یه کار تیمی و کلی آدم براش زحمت کشیدن. پس برای اینکه با همین فرمون پر انرژی ادامه بدیم، ازت میخوام که ما رو توی همه پلتفرم‌های دیگه‌مون هم دنبال کنی. تا کورنر بعدی حسابی مراقب خودت باش.